خدایا وقتی میخوایم بیایم خونت باید کلی پول بدیم. وقتی که مهمونت میشیم نباید لب بزنیم به هیچی. وقتی که میخوایم بیایم پیشیت که باید بمیریم. میخوای اصلا رفت آمد نکنیم از این زندگی راحت شیم. ما رو به خاطر یه سیب از بهش فرستاد زمین، به خاطر آب انگور از زمین میفرستی جهنم. خب آخه چرا اینقدر با میوه آب میوه اینا مشکل داره؟ خدایا حتما باید بمیریم که روحمون شاد شه، نمیشی همینطوری یه حالی به ما بدی. ما داریم هزینه زندگی توی نیویورک میدیم، بعد با کیفیتش به ابی طالب زندگی میکنیم. نمیشه اینجوری که زندگی کرد. بریم بمیریم هم که باید بیایم اونجا پیش خودت بدبخت بشیم، بیچاره بشیم، بریم جهنم. آب انگور هم که بخوریم بریم جهنم. اصحاب نداریم دیگه.